خب بینندگان عزیز تپش، امشب بازم در چرچیل هتل لندن خدمت یکی دیگه از خواننده‌های خوبی هستن که در لندن تشریف آوردن. من کلمه خوب از خوبم بهتر بگم. صبح شما خوب هستید؟ قربونت برم، مرسی. لندن تشریف آوردید؟ بله با اجازه شما، مرسی، خیلی ممنونم. یک آهنگی داشتید شما به نام عشق من. بله. اگه یادتون من اولین آهنگی بود که بعد از سالهای بعد از خواننده‌هایی که حالا بعد از معین هتون سبک اومدن من واقعا دوست داشتم. امشب شما اجرا کردید، بسیار زیبا بود. می‌خواستم ببینم که اولین باری که آهنگ بنا شد که ساخته بشه با کی کار کردید، چی شد، دوستان اسمشون رو میتونید ببرین؟ والا این آهنگ حدوداً مال 5 سال پیش فکر می‌کنم یا شاید هم 6 سال پیش باشه. این آهنگ ساخته آقای بابک رادمنش هستش که ایشون ساختن و 6 سال پیش که من اجراش کردم برای مدتی فقط خود همین آهنگ پخش میشد، یعنی قبل از که اصلا آلبوم بخواد به بازار بیاد و مردم پسندیدن و به دل مردم نشست و من تشکر میکنم از همه مردم که قد دوست داشتن خیلی ساپورت شد. بالاخره ساپورت کردن. ممنونم از همه مردم. خیلی عالی. توشان اگر که صحبتی داری با بینندگان عزیز از شبکه جهانی تپش میتونید بفرمایید و حالا این سوال خیلی همه این سوال میکنن آلبوم بعدیتون چیه، ولی خب آلبوم بعدیتون رو من منتظر هستیم که ببینیم چی هستش. اتفاقا آلبوم دوم من حدود 1 ماه است که به بازار اومده به نام گنجینه. بله. و اینم 4 تا اثر هست از آقای بابک رادمنش، یک آهنگ هست از آقای محمد حیدری با تنظیم آقای منوچهر چشم‌آذر با شعر از خانم همامی رفشار. یک آهنگ دارم از آقای حسن شماعی زاده، شعر از بابک صحرایی، تنظیم از آقای کاظم عالمی. بی انصاف در کن احساسمو، بی انصاف در کن این قلب حساسمو. میدونی بدون تو میمیرم، میدونی با دل خود درگیرم. فکر نکن در این جهان تا بودم لحظه ای بدون تو آسودم. بی انصاف در کن یک آهنگ دارم از بچهای تاجیکستان گرفتم که این آهنگ نسیم هست، خیلی دوستش دارم این آهنگو. یه آهنگ دیگه هم دارم باز از آقای جهانبخش پازوکی. بلکه من این افتخار رو داشتم واقعا که استاد پازوکی اصلا یه دونه اثر داشته باشم از ایشون. ایشون لطف کردن این آهنگ 6 8 به من دادن به نام هدیه با تنظیم زیبای آقای منوچهر چشم‌آذر. در طی برنامه یکی از آهنگای سروش عزیز رو گوش میکنیم با هم دیگه و دوباره برمیگردیم. دیگه از تو دورم، یه کوه بی غرورم، نوایی بی سرورم، چشمه عشق سردم، بی تو من خود زردم، شبنمه برگ زردم. بی انصاف در کن خیلی احساس داشت. می‌خواستم خواهش کنم ازت ببینم که الان دبی مثل این که تشریف دارید و برنامه‌ای دارید که برای بیشتر با میدیا در تو، چون شما کمتر تو میدیا اومدید و شاید اولین باری که از تپش شاید مصاحبه میشید و خیلی ما خوشحال و خرسندیم که ما اولین کسی بودیم که شما رو مصاحبه واقعا رسمی کردیم. برنامه‌ای دارید که آهنگاتون بیشتر به حالا لس آنجلس شاید در سراسر دنیا بره، برنامه‌ای با بچه‌های اونجا دارید؟ اتفاقا این آلبوم از شرکت ترانه ریلیز شده، از اونجا پخش شده، لطف کردن آقای بارگان، آقای تبریایی لطف داشتن به من. آره با دوستان صحبت کردیم، حالا واسه اولین بار اومدم لندن، البته واسه اولین بار واسه برنامه اومدم لندن، قبلا اومدم واسه ضبط آهنگ، ولی برنامه‌ای هستش که اروپا اگر انشالله بشه امریکا لس آنجلس در خدمت شما باشیم. بهترین موزیسیانی که کار کردی یا خودت قبولش داری که بخواد برات آهنگسازی بکنه یا چه کسی در نظرت هست که بخواد با اون کار کنه؟ والا هر گلی یه بویی داره و من با تمام این اساتید که کار کردم افتخار میکنم و همشون نمیتونم بگم کی بهتر هست، همشون عالی هستن. نمیشه واقعا نمیشه، ولی تشکر میکنم، واقعا تشکر ویژه دارم از آقای بابک رادمنش که در طول هر دوی آلبوم به من واقعا لطف داشتن و کمک کردن، حتی در آهنگای دیگه و به من خیلی در واقع
پیش ایشون انرژی دادم و یادگیری داشتم پیش ایشون. بی‌تا تشکر میکنم از شما، از تمام مردم ایران. مرسی. متشکرم سروش از ان شاءالله باز هم در لندن ببینیم. فدای شما، خیلی ممنون. زنده باشید. خیلی متشکرم.